در این روزها در محافل مربوط به هوا فضا حرف از ساخت بمب افکن پیشرفته‌ای به اسم B3 هست که قرار جای بمب افکن B2 که بسیار پرهزینه است رو بگیره. البته با هزینه هایی که آمریکا برای تحقیق و پژوهش برای ساخت این هواپیما میکنه باید گفت که دست کمی از B2 نداره. لازم به ذکره که در جاهای مختلفی از این بمب افکن به عنوان کابوس آینده ذکر شده. در شرایطی که هنوز جنگنده های نسل ششم وارد خدمت نشدند، نیروی هوایی آمریکا پروژه پژوهشی را شروع کرده برای بررسی طراحی بمب افکن نسل هفتم B3. این بمب افکن قراره در سالهای 2035 تا 2050 وارد خدمت بشه. این نشون دهنده رشد سریع تکنولوژیه. این بمب افکن قراره بتونه هم با سرنشین و هم بدون سرنشین پرواز کنه. کامپیوتر مأموریت اون باید خیلی باهوش باشه تا بتونه در برابر خطرات احتمالی از خود واکنش نشون بده. این هواپیما به معنای واقعی ضد راداره و در ضمن سرعت پیمایش اون هم بیش از 2.7 تا 10 ماخه. قرار B3 بتونه به هر نقطه ای از جهان که میخواد در کمتر از 3 ساعت و بدون سوختگیری هوایی برسه. آمریکا بیشترین بار مسئولیت بمب افکناش رو بر عهده بمب افکن فوق سنگین B2 گذاشته، در صورتی که ضد رادار نیست اما میتونه بیشترین میزان محموله رو حمل کنه و برای مأموریت هایی که نیاز به سرعت و پنهانکاری داره از بمب افکن B1 استفاده میکنه. باید توجه کرد که نگهداری بمب افکن ها خیلی پرهزینه است. بمب افکن های B52 با وجودی که بیش از 50 سال عمر دارن هنوز به صرف ترین گزینه برای نیروی هوایی به شمار میرن و گفته میشه تا سال 2050 در خدمت باقی میمونن. امکانش زیاده که B1 هم تا 2050 در خدمت باشه، اما بمب افکن های B2 با وجود اینکه پیشرفته تر هستن به زودی از رده خارج میشن. بنابراین نیروی هوایی تا سال 2030 تا 2050 نیاز به جایگزینی بمب افکن هاش با یک بمب افکن فوق مدرن که در عین کار آمدی کم هزینه بوده و بتونه هم با خلبان و هم بدون خلبان پرواز کنه و بدون محدودیت به هر جا که خواست بره. حالا که تا اینجا اومدین لایک و سابسکرایب کردن من یادتون نره و اگه نظر یا انتقادی دارین حتما برام کامنت کنین. بحث دیگه ای که در مورد این بمب افکن مطرحه امکان هواپیما بودن اونه، یعنی بتونه همچون شاتل ها از جو خارج بشه که در این صورت اولین فضاپیمای مسلح خواهد بود، یعنی بتونه حتی ماهواره ها رو نیز هدف قرار بده و یا حتی کار شاتل هایی مثل X-33 رو به انجام برسونه. باید توجه داشت که به هر صورت این بمب افکن چندان ارزان نخواهد بود چون فقط هزینه تحقیقات اولیه اون 35 میلیون دلار بوده. در مورد تسلیحات اون گفته میشه بمب افکن B3 از لیزر هوا برد استفاده خواهد کرد برای نابودی اهداف. به هر صورت این بمب افکن پرنده خواهد بود که اوج نبوغ و خلاقیت رو در خود داشته و نمادی کامل از سلاح‌های جنگی هولناک در آینده نزدیک باشه. نظرتون در مورد این پرنده چیه؟ آیا واقعا میتونه چنین هیولایی بشه؟ همچنین برای آشنایی بیشتر با بمب افکن B2 به هیچ وجه این ویدیو رو از دست ندید. تا یه روز دیگه و یه ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.